Well, today's subject is the nature of God, what God is like. خب موضوع امروز در مورد طبیعت خدا هست، اینکه خدا چگونه هست. And it's Brother Alan to speak. So over to you, Alan. Well, good afternoon, everyone. و بعد علم برامون صحبت میکنن. بعد از ظهر همگی بخیر. So we'll start with a verse from the letter to the Hebrews. خب در واقع بحثمون رو شروع میکنیم با نامه‌ای به عبرانیان. And it's Hebrews chapter 11 and verse 6. و عبرانیان باب 11 آیه 6 هست. And we read here, he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Can I ask someone to read the verse? Yes, of course you can. Yes, for any of these. Yes, for any of these, if people could read them, that would be fantastic. Okay, thank you. دوستان خوشحال میشیم اگر که یکی از دوستان زحمت بکشن برامون بخونن. عبرانیان باب 11 آیه 6. من هم برات میخونم خواهر. و بدون ایمان ممکن نیست بتوان خدا را خوشنود ساخت، زیرا هر که به او نزدیک می شود باید ایمان داشته باشد که او هست و جویندگان خود را پاداش می‌دهد. So for this talk, I am assuming we all believe that God is, so I will not be dealing with evidence which confirms our belief in God's existence. خب امروز ما بحثمون رو اینطور شروع می‌کنیم با اعتقاد به این که هممون ایمان داریم که خدا هست، پس نمی‌خوایم که شواهدی برای وجود و موجودیت خدا بیاریم. But there is a vast difference between having a vague notion that there is a higher power and being certain of what God is offering in return for faithful service. ولی تفاوت زیادی وجود داره بین داشتن یه ایده مبهم در مورد وجود خدا یا اینکه در واقع قبول داشتن خدا به عنوان یک قدرت مطلق که در واقع بتونیم ایمان داشته باشیم و خدمتش کنیم. So much of the Bible is the history of God's people Israel. خب بیشتر کتاب مقدس در مورد تاریخ مردم اسرائیل هست. Time and again they accepted God's existence but did not have faith in the promises he'd made. خب در واقع در اون زمان مدت‌هایی بوده که افراد اعتقاد داشتن به حضور خدا ولی وعده‌هاش رو در واقع نخواستن که ایمان بیارن و خیلی ایماندار نبودن به وعده‌هاش. Their leader Moses said these words in Deuteronomy in chapter 4 and verses 39 to 40. رهبرشون در واقع این کلام رو در تثنیه باب 4 آیات 39 تا 40 میگه. If somebody could read Deuteronomy chapter 4 verses 39 to 40 please. اگر دوستان زحمت بکشن تثنیه باب 4 آیات 39 تا 40 رو بخونن. پس امروز بدانید و به یاد آورید که یهوه خداست، بالا در آسمان و پایین بر زمین و به جز او نیست. پس فرایض و فرمانهای او را که من امروز به شما می‌فرمایم نگاه دارید تا شما و فرزندانتان پس از شما روی سعادت ببینند و تا بر سرزمینی که یهوه خدایتان برای همه ایام به شما خواهد بخشید عمر دراز کنید. So knowing the nature of God is not an academic exercise. Once we know God's nature, this demands action and change on our part. خب در واقع دونستن اینکه خدا قدرت مطلق هست نیاز به در واقع تمرین علمی نداره و این چیزیه که در وجود ما هست و ما میتونیم متوجهش بشیم. So we're going to consider a number of different aspects of the nature of God with some references. Not, there's not a huge number of references, but I'm just giving one or two for each one to make the point. But there are, for each of the, the different aspects, there are hundreds of references I could give.
خب جنبه های زیادی وجود داره از طبیعت خدا، از طبیعت وجودی خدا که در واقع منابعی هم در خصوص این جنبه ها قید شده که البته حالا خیلی زیاد نیستن ولی یه تعدادی منابع وجود داره و امروز میخوایم که در مورد برخی از اون منابع که در مورد اون جنبه های طبیعت خدا هست صحبت کنیم. So firstly, we'll think about God, the all-powerful creator. خب اولین چیزی که هست ما باید راجع به این فکر کنیم که خدا در واقع یک خالق بی همتا و قدرتمند هست. So God has revealed in the Bible that he is alone, that there are no other gods. خب خدا در کتاب مقدس اینطور در واقع نمودار میشه که خدا تنها هست و هیچ خدای دیگه‌ای وجود نداره. And that he is all-powerful and all-knowing, and he is the creator of the entire universe that we see around us. و تنها قدرت مطلق خدا هست و تنها کسی که همه چیز رو میدونه خدا هست و تنها چیزی هست که در واقع تنها قدرت مطلقی هست که ما میتونیم پیرامون خودمون در این جهان یا کل چیزی که موجود هست پیدا کنیم. And the reference we'll take to show this is a very clear one, and it's in the book of Isaiah, the prophecy according to Isaiah, and chapter 45. و منبعی که میتونیم بهش اشاره کنیم که کاملا این جنبه از خدا رو برای ما واضح کرده اشعیا باب 45 هست. So if somebody could read Isaiah 45 verses 5 to 8. اگر یکی از دوستان اشعیا باب 45 رو بخونن برامون از آیه 5 تا 8 ممنون میشم. هر ذره میخونم. آیه 5 تا 8. من یهوه هستم و دیگری نیست، به جز من خدایی نیست، اگرچه مرا نمیشناسید تو را تجهیز خواهم کرد تا از محل طلوع آفتاب تا محل غروب آن بدانند که غیر از من کسی نیست. من یهوه هستم و دیگری نیست، پدید آورنده روشنایی و خالق تاریکی، موجد سعادت و آفریننده مصیبت. آری من یهوه تمام اینها را به جا می آورم. ای آسمان ها از بالا ببارانید و ابرها عدالت را فرو ریزند، زمین بشکافد و نجات و عدالت بار آورد و آنها را با هم برویاند. من خداوند اینها را آفریدم. So we see in that passage that God is unique and has the power to create everything, including life. خب ما توی این متن میبینیم که خدا واحد هست و در واقع با یک هدفی این جهان رو و این زندگی رو آفرید. So we'll now think about God as the all-knowing judge. و ما میدونیم که خدا تنها در واقع قاضی هست. So the incredible power of God is clear. و قدرت باور نکردنی خدا کاملا اینجا واضحه. God is vastly superior to us, that's clear, yet he is interested in everything we do. خب خدا در واقع خیلی بالاتر از ما هست و این هم کاملا مشخصه و هرچی که ما انجام میدیم رو آگاه هست. He sees all our thoughts, he sees all our actions, and God has a complete and perfect understanding of right and wrong. خب خدا میبینه تمام افکار ما رو، تمام اعمال ما رو، هر آنچه که انجام میدیم رو میبینه و میدونه و در واقع اشراف کامل داره به اهدافمون و آنچه که تو ذهنمون هست. So God can search our own minds and he knows what we're thinking and he knows what our intentions are, even possibly before we know them ourselves. خب خدا میتونه در افکار ما در واقع کاوش کنه و میدونه که ما به چی میخوایم فکر کنیم و هر هدفی که توی ذهنمون داریم رو خدا میدونه حتی قبل از اینکه ما خودمون بدونیم. So God's ability to see everything is clearly spelled out in a reference we'll go to. It's in the Psalms and it's in Psalm 139.
خب این قدرت خدا در واقع این توانایی خدا کاملا برای ما واضح شده و به وضوح ما میتونیم این رو در مزامیر باب 139 ببینیم. So it's verses 1 to 4 of Psalm 139, please, if somebody could read that. خب ممنون میشم یکی از دوستان مزامیر باب 139 از آیه 1 تا 4 بخونم. صفحه چنده زهرا خانم تا من بخونم؟ صفحه‌ش رو نمیدونم، من کتاب جلو 791. من 791. 791. مزامیر 139 از آیه 1 تا 4 لطفا. از آیه 138 نه باب 139 آیه 1 تا 4 لطفا. خداوندا تو مرا آزموده و شناخته ای، تو از نشستن و برخاستنم آگاهی و اندیشه هایم را از دور میدانی. تو راه رفتن و آرمیدنم را سنجیده ای و با همه راههایم آشنایی. حتی پیش از آن که سخنی بر زبانم آید، تو ای خداوند به تمامی از آن آگاهی. از پیش و از پس احاطه ام کرده ای و دست خویش را بر من نهاده ای. چنین دانشی برایم بس شگفت انگیز است و چنان بالا که بدان نتوانم رسید. تا اینجا درسته؟ ممنون. But if we think of it like that, God knows our thoughts and feelings. خب اگر که ما به این فکر کنیم که در واقع خدا میدونه تمام افکار ما رو و احساسات ما رو. And we might think that that is scary, the idea that somebody knows what we're thinking. و شاید احساس کنیم که یک کمی ترسناکه که یه نفر میدونه که ما به چی داریم فکر میکنیم یا اینکه چه چیزی تو ذهنمون داریم. But as well as being powerful and just, God's character also includes love. ولی همونطور که در واقع خدا شخصیت عادل رو داره و قدرتمند مطلق هست، ولی در کنار اینها مهربون هم هست. So God is forgiving and full of mercy to those that seek him. خب خدا در واقع مهربونه و بخشنده است با تمام کسانی که اون رو جستجو میکنن. So the more we read his word, the Bible, the more we look for him and communicate with him, the more we find out how wonderful and loving he is. خب هرچه بیشتر ما کتاب مقدس رو بخونیم و بیشتر اون رو بشناسیم، میتونیم این نکته رو پی ببریم که چقدر اون مهربونه و چقدر بخشنده هست. So we don't need to be afraid of God. پس نیازی نیست که از خدا بترسیم. And this is made very, very plain when God's revealed himself to Moses via an angel, and we read of this in Exodus and chapter 34 and verses 6 to 7. و این قضیه کاملا نمود داره وقتی که خدا خودش رو بر موسی ظاهر کرد که در خروج باب 34 آیات 6 تا 7 میبینیم. ممنون میشم دوستان بخونن. خروج باب 34 آیات 6 تا 7. میخونم براتون. خداوند از برابر موسی گذشت و چنین ندا کرد: یهوه یهوه خدای رحیم و فیاض، دیر خشم و آکنده از محبت و وفا، پایداری در محبت برای هزار پشت و آمرزنده تقصیر و نافرمانی و گناه، اما تقصیرکار را هرگز بی سزا نمیگذارد، بلکه جزای تقصیرات پدران را به فرزندان و فرزندان فرزندان تا پشت سوم و چهارم میرساند. So God's love and mercy is there alongside the judgment. خب عشق و محبت خدا و بخشندگی خدا در کنار در واقع قاضی بودن و قضاوتش قرار داره. And God's love is also mentioned very clearly in a second reference in the first letter of John and chapter 4.
و عشق خدا در واقع در منبع دیگه که ما داریم در اول یوحنا، نامه اول یوحنا باب 4 هست. So that's the first letter of John, chapter 4, and verses 7 to 9, please. If somebody could read that, thank you. دوستان اگر یکی از دوستان زحمت بکشن نامه اول یوحنا باب 4 آیات 7 تا 9 رو بخونن ممنون میشن. ای عزیزان یکدیگر را محبت کنیم، زیرا محبت از خداست و هر که محبت میکند از خدا مولود شده است و خدا را میشناسد. آن که محبت نمیکند خدا را نشناخته است، زیرا خدا محبت است. ممنون. Was that 7 to 9? That was, yes. Yes. Yes, thank you. So, yes, God's love for us requires action from us. And this is very clearly stated just further down in that same chapter in verse 11, where we read, "Beloved, if God so loved us, we also ought to love one another." Zara, you there? Have we lost Zara? Zara, can you hear me? We might have lost connection. I think Zara's connection's dropped out. Just wait and see. I'm sure she'll be back in a minute. Sorry, I lost my connection. Can you hear me now? Yes. Oh, that's perfect. Thank you. Sorry. Do you want me to repeat what I just said? No, could you please say that again? Yes, I will do. Yes. So God's love for us requires action on our part, and we see that in verse 11 of the same chapter. So 1 John chapter 4 verse 11. Yes. خب در واقع عشق خدا به سمت ما نیازمند اعمال خود ما هست که این حقیقت رو در همون بابی که خوندیم نامه اول یوحنا باب 4 توی آیه 11 میتونیم ببینیم. ای عزیزان اگر خدا ما را این چنین محبت کرد ما نیز باید یکدیگر را محبت کنیم. Another aspect of the nature of God is the fact that God is eternal. خب جنبه دیگه ای از طبیعت خدا اینه که خدا ابدی هست. King David wrote in the Psalms, in Psalm 41 verse 13, "Blessed be the Lord God of Israel from everlasting to everlasting." که پادشاه داوود در مزامیر 41 آیه 13 میگه که برکت باد به خدایی که از همیشه تا همیشه وجود داشته. So God offers eternal life, life without end, to those deemed faithful on the day of judgment. خب خداوند در واقع حیات ابدی رو به ما در واقع پیشنهاد داده و حیات ابدی رو در واقع به ما وعده داده به کسایی که گمان میره که ایماندار هستن و ایماندار میمونن و حیات ابدی رو به اونها وعده داده. And this can only be offered by someone who is themselves eternal and has the power to give it. و این وعده تنها از طریق کسی میتونه داده بشه که خودش ابدی باشه تا بتونه همچین در واقع پیشنهادی یا همچین وعده ای رو به کسی بده. So I know it's difficult for us to comprehend, but God has no beginning and no end. God always has been and always will be. خب این قضیه برای ما یک کمی سخته که بفهمیم و درکش کنیم که خدا در واقع همیشه بوده و هیچ وقت تموم نمیشه و نه شروعی داره و نه انتهایی. Another aspect of the nature of God is in his name. خب جنبه دیگه ای از طبیعت خدا اسمش هست. So in the Hebrew language, a person's name often reflects their character or gives us information about them.
خب در زبان عبری در واقع در فرهنگ عبری اسم افراد نشانگر شخصیت اونها هست و یک اطلاعاتی در مورد شخصیت وجودی اون افراد به ما میده. So a couple of examples of this. Jesus means savior because he shall save his people from their sins. برای مثال در واقع عیسی به معنی نجات دهنده هست چرا که اون مردمش رو از گناه نجات میده. And Abraham means father of a great multitude. For a father of many nations have I made thee. That's said about him. و ابراهیم هم به معنی پدر افراد بسیاری هست که این گونه نامیده میشه. So also God's names will give us information about God. پس همچنین اسم خدا هم اطلاعاتی رو درباره شخصیت خدا به ما میده. And because there are many aspects of God's character and purpose, he has more than one name. و به دلیل اینکه در واقع جنبه‌های زیادی در خصوص طبیعت و شخصیت خدا وجود داره پس اون بیش از یک نام داره. And at the moment I'm only going to look at one of those names, but it's very worthwhile study to actually look at the different names of God and what they mean and what they tell us about him. خب در حال حاضر من میخوام که در مورد یکی از اسمای خدا صحبت کنم ولی ارزشش رو داره که در مورد اسامی دیگه خدا هم تحقیق بشه و ببینیم که در واقع منظور اون اسما چی هست و میخوان از شخصیت خدا چی رو به ما بگن. It's very interesting and very useful study to do. پس این مطالعه خیلی جالب و مفید هست که انجام بشه. So the name I'm going to look at just briefly now is the one that is translated roughly into English as Yahweh. خب اسمی که من الان میخوام در واقع به طور مختصری راجبش صحبت کنم این هست که به انگلیسی اینطور در واقع تلفظ میشه که یهوه میگن بهش. And it can translate as I am that I am or I will be who I will be. و اینطور ترجمه میشه که من هستم کسی که هستم و من خواهم بود کسی که خواهم بود. And if we think about what that means, it tells us many things about God. و اگر که ما به این معنی فکر کنیم خیلی اطلاعات در مورد خدا به ما میده. Including that he is without beginning or end, so there's no end to him. We can see that in those words. که شامل این حقیقت هست که اون نه ابتدایی داره و نه انتهایی، در واقع هیچ انتهایی برای خدا نمیشه قائل شد و توی این کلام ما میتونیم این رو پیدا کنیم. And that he is all powerful in that he determines what he will be and there is nothing that can stop that or change that. و همچنین قدرت مطلق بودن رو میتونیم توش پیدا کنیم چرا که اون تعیین میکنه که کی خواهد بود و هیچ چیزی نمیتونه این رو تغییر بده. It also tells us that where he has laid down plans, those plans will come to pass as he intended. و همچنین این اسم به ما این رو میگه که وقتی که اون اراده‌ای کنه و برنامه‌ای داشته باشه هیچ چیزی نمیتونه اون اراده و اون برنامه رو خاتمه بده و تغییر بده. So if we wish to become like God and live forever in complete perfection, then we must associate ourselves with his name. پس اگر که ما میخوایم در واقع مثل خدا بشیم و در واقع حیات ابدی رو مثل خدا بگیریم و شبیه خدا بشیم باید بتونیم که در واقع شخصیتی داشته باشیم که بیانگر نامش هست. We can take on his name and the way we do this is by to start doing this is to be baptized into that name. خب ما باید در واقع کاری که کنیم اسم خدا رو بگیریم و این کار از طریق تعمید گرفتن شروع میشه. Just moving on to another aspect of God, God's nature, we think about God, the fact that God has a physical form. خب اگر بخوایم به جنبه دیگه ای از شخصیت خدا بپردازیم اونم اینه که خدا در واقع دارای یک شکل در واقع جسمی و فیزیکی هست.
So the Bible reveals to us that God is a real individual with a bodily existence. خب کتاب مقدس برای ما آشکار میکنه که خدا یک در واقع فرد واقعی هست با یک وجود واقعی. So we're told that Jesus is the physical son of God. He is literally God's son. خب به ما میگه که در واقع عیسی در واقع ظاهر فیزیکی داره و مطمئناً پسر خدا هست. And we're told about Jesus these words in the letter to the Hebrews, chapter 1 and verse 3. We read these words. Yes. و در واقع در مورد عیسی ما این در واقع کلام رو میخونیم که در عبرانیان باب 1 آیه 3 گفته شده. So I'll just quickly read them if then somebody could read them in Farsi. Who being the brightness of his glory and the express image of his person. خب ممنون میشم دوستان عبرانیان باب 1 آیه 3 رو بخونن. او فروغ جلال خدا و مظهر کامل ذات اوست و همه چیز را با کلام نیرومند خود نگاه می‌دارد. او پس از پاک کردن گناهان به دست راست مقام کبریا در عرش برین بنشست. So there it's saying that Jesus is a direct reflection and express image of God. خب اینجا به ما میگه که عیسی در واقع بازتاب مستقیمی از ظاهر خدا هست و تصویر خدا رو برای ما داره. And we also get another reference right back at the beginning of the Bible in Genesis, a very clear description of when man was made. خب یک در واقع منبع دیگه در این خصوص در پیدایش که ابتدای کتاب مقدس هست ما میتونیم پیدا کنیم وقتی که انسان خلق شد. So in Genesis chapter 1 and verse 26 we read, then God said, let us make man in our image according to our likeness. خب اگر که دوستان پیدایش باب 1 آیه 26 رو بخونن ممنون میشم. آنگاه خدا گفت انسان را به صورت خود و شبیه خودمان بسازیم و او بر ماهیان دریا و بر پرندگان آسمان و بر چارپایان و بر همه زمین و همه خزندگان که بر زمین میخزند فرمان براند. So we are made in the image and likeness of God and his angels. خب ما در واقع این گونه خلق شدیم که شبیه به خدا و فرشته هاش باشیم. So that should, when we deal with other people, we should remember, therefore, we are all in that form, that we are all made after the likeness of God, and that should guide us how we treat each other. خب این قضیه در واقع به ما کمک میکنه که چطور وقتی که با افراد دیگه ارتباط میگیریم این موضوع رو تو ذهنمون داشته باشیم که هممون تصویر خدا هستیم و اون افراد هم تصویری از خدا هستن. پس این قضیه به ما کمک میکنه و ما رو هدایت میکنه که چگونه با افراد دیگه باید برخورد کنیم. We'll also think that God has emotion. God feels things. He feels very deeply. و همچنین ما باید این رو بدونیم که خدا احساس داره و اون همه چیز رو درک میکنه و حس میکنه و خیلی عمیق حس میکنه. We're told in many places that God loves the faithful. خب ما در جاهای مختلف به ما گفته شده که خدا ایمانداران رو دوست دارد. God loves his creation. خدا عاشق خلقش هست، خلقتش هست. And us as his creation, he treats us as his children, and as a father he wants the best for all of us. و همچنین در خصوص خلقتش در واقع انسانها رو به عنوان فرزندانش میدونه و خودش مثل پدری فرزندانش رو دوست داره. But he can also feel all of the emotions that we can when we read of this in Genesis chapter 6 and verses 5 to 8, where he's talking about the time when he brings the flood on the earth. و در واقع این که اون احساسهای ما رو درک میکنه و خدا احساس ما رو احساس بشر رو میفهمه در پیدایش باب 6 آیات
5 تا 8 گفته شده. So yeah, Genesis chapter 6 and verses 5 to 8, please. ممنون میشم. پیدایش باب 6 آیات 5 تا 8 رو بخونید. و خداوند دید که شرارت انسان بر زمین بسیار است و هر نیت اندیشه های دل او پیوسته برای بدن است و بس. و خداوند از این که انسان را بر زمین ساخته بود متأسف شد و در دل خود غمگین گشت. پس خداوند فرمود انسان را که آفریدم از روی زمین محو خواهم ساخت، انسان و چارپایان و خزندگان و پرندگان آسمان را، زیرا که از ساختن آنها متأسف شدم. اما نوح در نظر خداوند فیض یافت. ممنون. Thank you. So this shows us that God is a feeling conscious being. خب این به ما نشون میده که در واقع خدا حس میکنه و در واقع ضمیر ناخودآگاه رو، در واقع وجود ضمیر ناخودآگاه رو حس میکنه. The Bible also tells us that God has a place where he lives, where he dwells. و همچنین به ما میگه که خدا مکانی داره که در اونجا زندگی میکنه. And this is a specific place, a location where God dwells. و در واقع یک مکان خاص و ویژه وجود داره در اونجا که خدا زندگی میکنه. There are many references to this. We can think of the Lord's Prayer as one of them, where it talks about our Father who art in heaven. و در واقع منابع زیادی وجود داره که به این موضوع اشاره میکنن. مثلا یکی از اونها دعای سرورمون هست که میگه خدایی که پدری که در آسمان ها هستی. But we'll just look at one reference from Psalm 102, which gives us the same information. Psalm 102 and just verse 19, please. و خب الان میخوایم که به یکی از اون منابع نگاهی بندازیم که مزامیر باب 102 هست آیه 19. Verse 19, right? Verse 19, yes, please. Thank you. بله، مزامیر باب 102 آیه 19 لطفاً. او از عرش مقدس خود فرو نگریست. خداوند از آسمان بر زمین نظر افکند تا ناله اسیران را بشنود و محکومی به مرگ را آزاد سازد. ممنون. So heaven is God's dwelling place, and we're also told that God has a throne there that he sits on. خب پس آسمان مکانی هست که خدا در اونجا زندگی میکنه و همچنین یک تخت پادشاهی داره که اونجا میشینه. But God can be everywhere and see everything through his power and his servants, the angels. ولی خدا میتونه همه جا باشه و همه چیز رو ببینه و هر کاری که میخواد از طریق فرشتگانش که خدمتش رو میکنن انجام بده. So thinking about relating us to God, we are so small when we compare ourselves to God. We are so small. خب اگر که بخوایم به ارتباط ما در واقع به رابطه که ما به خدا داریم فکر بکنیم و خودمون رو مقایسه بکنیم، ما در مقایسه با خدا خیلی کوچیک هستیم. So we may be made in the image of God, but that doesn't mean that we are in any way equal with God. خب ممکنه که ما شبیه به خدا باشیم، ولی این منظورش این نیست که ما برابر هستیم با خدا به هیچ وجه. And I've got a couple of references that bring this gulf out, the difference between us and God. The gulf between us is brought out in two references, one in Isaiah, or both in Isaiah. خب در واقع دو تا منبع وجود داره که این تفاوت واضح رو در واقع به ما میگه که هر دو منبع در اشعیا هستن. So the first one's in Isaiah chapter 55. خب که اولیش در اشعیا باب 55 هست. And it's verses 8 to 9. که آیات 8 تا 9. ممنون میشم بخونید. اشعیا خداوند می‌فرماید افکار من افکار شما نیست و نه راههای من راههای شما.
So was that 8 and 9, verses 8 and 9 of Isaiah? 8 و 9 رو خوندین برادر قاسم؟ 8 تنها رو خواندم. 9 زیرا چنان که آسمان از زمین بلندتر است، راههای من نیز از راههای شما و افکار من از افکار شما بلندتر است. ممنون. Yes, now 8 and 9. Thank you. Thank you. So we can see there the gulf in our thoughts and our ways between us and God. خب ما میتونیم این تفاوت رو در واقع افکارمون و راههامون بین خودمون و خدا، این تفاوت رو و این در واقع متفاوت بودن رو ببینیم. And our other reference is 10 chapters earlier in Isaiah 45. و منبع بعدی که داریم 10 تا باب قبل ترش هست، اشعیا باب 45. And verse 9. آیه 9. آیه 9. و وای بر کسی که با صانع خود مجادله می‌کند، حال آنکه سفالی از سفالهای زمین بیش نیست. آیا گل به کوزه‌گر میگوید این چیز که میسازی، یا کوزه تو را دسته نیست؟ ممنون. So we are clay, we are fragments of pottery in comparison to God. خب ما در واقع اون گل هستیم، اون سفالی هستیم که اجزای اون سفالی هستیم که در واقع ساخته میشه با گل در مقایسه با خدا. So clay and fragments of pottery have no intelligence compared to the potter who's making the pots. خب در واقع اون گل و سفالی که از اون در واقع اون ظرف سفالی ساخته میشه هیچ هوشی نداره در مقایسه با اون سفالگری که اون ظرف رو میسازه. And so for us, we are without purpose and without intelligence unless we let God guide us. و در خصوص ما هیچ گونه در واقع هوش و ذکاوتی در مقایسه با خدا نخواهیم داشت و نداریم مگر اینکه خدا ما رو هدایت کنه. And just a final aspect thinking about the nature of God is that God is in control of this earth. و جنبه آخری که میخوایم در خصوص طبیعت خدا بگیم اونم اینه که خدا کنترل این زمین رو بر عهده داره. The Bible is very clear that God is not a distant God who just lets his creation go about its business, but is very active and is in control of the events on this earth and has a plan and purpose with this earth. و کتاب مقدس کاملا این رو واضح کرده که خدا بی تفاوت به بنده هاش نیست و همینطور بنده هاش رو رها نمی‌کنه بر روی زمین که هر کاری دلشون خواست بکنن و بهشون اهمیت نده، بلکه اهداف خودش رو داره و اراده خودش رو عملی میکنه بر روی این زمین. And as an example of this, we can go back to Isaiah 45 again, when God tells Cyrus, king of Persia, that he has only won the battles that he has because it was God's will. و اگر که در این خصوص برگردیم دوباره به همون بابی که خوندیم اشعیا باب 45 داریم که در واقع خدا به کوروش پادشاه ایران میگه که اگر که اون جنگ ها رو برده به خاطر اراده خدا بوده. So yeah, Isaiah 45 verses 1 and 2 please. ممنون میشم اشعیا باب 45 آیات 1 و 2 رو بخونیم. این است آنچه خداوند بر مرد مهد شده خود میگوید: به کوروش که دست راستش را گرفتم تا قومها را در برابرش به زانو درآورم و توان ایستادگی را از آنان سلب کنم، تا درها را در برابرش بگشایم و دروازه های دیگر بسته نشود. من پیش روی تو خواهم خرامید و بلندی ها را هموار خواهم کرد، دروازه های برنجین را در هم خواهم شکست و پشت بندهای آهنین را خواهم برید. ممنون. So God was in control then and he still is now. خب پس در اون موقع خدا کنترل اوضاع رو بر عهده داشته و همچنین اکنون هم خدا کنترل همه چیز رو داره. So the Bible speaks of one God, unique and immortal. پس کتاب مقدس درباره یک خدا صحبت میکنه که واحده و فنا ناپذیره. A God who is the creator and provider of all life
who controls the world and its future. خب خدا خالق این جهان هست و در واقع خالق همه این انسان‌ها و مخلوقات هست. And this is a God who cares about his creation. و خدا هست که در واقع توجه میکنه و اهمیت میده به مخلوقاتش. Whilst we can see a sort of an outline of God in the words of the Bible, خب در واقع ما میتونیم توصیف اجمالی از خدا رو در کتاب مقدس داشته باشیم. human words and thoughts can't fully describe or understand God. در واقع لغات انسان‌ها نمیتونه به خوبی در واقع صفات خدا رو و شخصیت خدا رو توصیف کنه و توضیح بده. And we won't be able to until, if it's his will, that we are given that gift of eternal life. و ما نمیتونیم در واقع ابدی باشیم تا زمانی که خودش به ما موهبت و این هدیه حیات ابدی رو عطا کنه. But by reading his word, the Bible, and studying it thoroughly, we find ourselves encountering that perfection that is beyond us. خب ولی با خوندن مدام در واقع کتاب مقدس و اینکه عمیق بخونیمش این موضوع رو کامل متوجه میشیم که خدا بالای ما هست و فراتر از ما هست و بر ما احاطه داره. So when we read the Bible, we get our only knowledge about God. خب وقتی که کتاب مقدس رو میخونیم تنها دانشی که در مورد خدا وجود داره رو درک میکنیم. So through the words that God caused to be written, we can, by reading them, we can increase our knowledge of him and begin to build our relationship with him as our Father. خب از طریق کلامی که خدا خواسته و در واقع الهام کرده که نوشته شده برای ما، از طریق خوندن اون ما میتونیم این رو بفهمیم که خدا در واقع ما رو آفریده و به عنوان پدر ما رو دوست داره. Thank you. My pleasure. Thank you. Dara, thank you.